سلام دوستان، خوش اومد به برنامه گرین واد. امیدوارم که هر جا که هستین خوب و خوش و سلامت و سرحال باشید. اینجا استان قم، کیلومتر 6 بزرگراه قم تهران. ما داریم میریم مجتمع رفاهی تفریحی مهرماه و این مجتمع برای خرید سوغات و استراحتگاه بین راهی محسوب میشه. میتونین در اینجا انواع سوغات و فست فود و غذاهای خوشمزه در این مکان و با کیفیت داشته باشید. اینجا سال 1395 افتتاح شده، حدود 400 واحد پارکینگ داره و ماشین سنگین و اتوبوس من تا حالا ندیدم اینجا تردد کنه و بیشتر ماشین‌های شخصی و سواری میان اینجا و از نظر خدمات و سرویس دهی و تمیزی و مشتری مداری میتونه نمره 1 داشته باشه بین تمام مجتمع‌های بین راهی توی ایران حتی.